بسم الله الرحمن الرحیم، سید بهروز فاضل هستم، در سی شارپ با شما همکار. در درس گذشته ما شما در مورد کامنت یا توضیحات معرفی حاصل کردیم یا معلومات پیدا کردیم و همچنان در مورد وریبل ها و متغیر ها و گفتیم که متغیر ها یا وریبل ها به خاطر چی استفاده میشن و چی هستن و همچنان توضیحات یا کامنت هم در موردش حرف زدیم که گفتیم تنها به توضیحات یا کامنت به خاطر تشریح کد ها در زبان برنامه نویسی استفاده میشه که در مضمون ما گفتیم دو نوع توضیحات داریم، سینگل لاین کامنت و مولتیپل لاین کامنت یا توضیحات یک خطی یا دو خطی. توضیحات یک خطی که تنها در حدود یک خط بود که توسط دبل سلش معرفی میشد و دبل سلش فارورد سلش و توضیحات چند خطی که گفتیم توسط ستاره سلش فارورد سلش و تا آخر چندین خط نوشته کردیم و ستاره فارورد سلش تا ختم میشد و وریبل ها را گفتیم امو قسمت از حافظه میموری که ما به خاطر ذخیره کردن دیتا ازش استفاده میکنیم. گفتیم به خاطر از اینکه ما دیتا های مختلف در وریبل ها ذخیره کنیم، دیتا تایپ های مختلف وجود داره که توسط امو دیتا تایپ ما شما میتونستیم که نوعیت دیتا را بر وریبل مشخص بسازیم. دیتا تایپ های مشهور زیاد بود، گفتیم چندین دیتا تایپی که ما زیادتر سرش کار داریم که انتیجر بود، استرینگ بود، چار بود، فلات بود، دبل بود و همچنان بول بود. انتیجر گفتیم تنها به خاطر اعداد تام استفاده میشه، فلات به خاطر اعداد اشاری استفاده میشه، چار تنها به خاطر ذخیره کردن یک کرکتر استفاده میشد و استرینگ به خاطر ذخیره کردن چندین حرف یا کلمات استفاده میکردیم و بولین گفتیم دو ویلیو یا دو قیمت تنها در خود ذخیره میکنه که ترو و فالس میباشه. امروز بخیر ما شما همی دیتا تایپ های را کار کردیم، به شکل عملی کار میکنیم، میبینیم که چگونه ما از دیتا تایپ ها استفاده میکنیم و همچنان از کامنت در زبان برنامه نویسی. خب و خاطر از اینکه ما شما استفاده بکنیم در زمان ویژوال استودیو را باز میکنیم و میریم یک پروژه ایجاد میکنیم، در نیو میریم، در نیو کرافتیم، در قسمت پروژکت، در پروژکت کرافتیم، اینجا یک پروژکت انتخاب میکنیم، اینجا کنسول اپلیکیشن چون ما شما به شکل کنسول کار میکنیم و در اینجا قسمت نام پروژه خود میتیم، مثلا نام پروژه خود میتیم میگیم کامنت، یک پروژه کامنت خلاص به نام کامنت یک پروژه هر نام را خودمون خواسته باشیم مهم نیست، نامش میتیم چون ما گفتیم کامنت و از دیتا تایپ ها استفاده میکنیم. خب در این قسمت زمانی که پروژه ما شما رو به ایجاد شدن است، وقتی که ایجاد شد میریم کد نویسی میکنیم و همچنان استفاده میکنیم از وریبل و انواع دیتا تایپ ها. خب در قسمت اول اگر خواسته باشیم ما شما از کامنت استفاده بکنیم، ببینیم در اینجا اگر من خواسته باشم یک کامنت استفاده بکنم اینجا چی میکنم؟ فارورد سلش میزنم، میگم مثلا enemy console dot right line به خاطر چی استفاده میشه؟ کنسول گفتیم خودش یک کلاس است، رایت لاین یک میتود است که در معرفی زبان سی شارپ ما شما در استراکچر و ساختارش این موضوعات هم سرش بحث کردیم. اگر خواسته باشیم بگیم enemy console به خاطر چی استفاده میشه؟ به خاطر use یا تو میگیم this code use for display result on screen. ببینید اینجا زمانه که ما شما در پیشروی امی نوشته خود دبل سلاش یا دبل فارورد سلاش گذاشتیم، این رنگ خود تغییر داد، یعنی به این مفهوم که چی شد؟ این خود از یک کامنت شد. زمان کمپایلر میایه و کد رن میکنه در این قسمت از چی میشه؟ این قسمت که رن کرد کنسول دات رایلن دمی سر فارورد سلاش که میرسه اگنور میکنه، از این میگذره، ای چی را کمپایل نمیکنه. ببینید اگر یک بار این رن بکنم، سعی کنین در این قسمت رن بکنم فقط بر ما چی میگه؟ هلو ورلد. هلو ورلد در روی صفحه اسکرین ما شما در کنسول ما شما چی میشه؟ ظاهر میشه.
خب این سنگل لاین کامنت بود. اگر خواسته باشیم چندین خط کامنت نوشته بکنیم به خاطر تشریح کد، باز ما شما از گفتیم مولتیپل لاین کامنت داریم که توسط فارورد سلش ستاره و ستاره فارورد سلش چی میکنیم او را معرفی میکنیم در زبان برنامه نویسی. خب قبل از اینکه ما استفاده بکنیم ما میایم از انواع وریبل اگه اول ما معرفی بکنیم وریبل ها را معرفی بکنیم. در قسمت یک وریبل گفتیم اگر خواسته باشیم به خاطر معرفی وریبل گفتیم کیورد های مختلف وجود داره. انتیجر گفتیم به خاطر چی ذخیره میکنیم. اول زمانی که ما شما وریبل معرفی میکنیم باید وریبل خود یک نام بدیم. بعد از او که نام دادیم که نمی نام گذاری وریبل ما شما میتیم به نام دکلریشن میگن. و زمانی که ما شما وریبل بخوایم قیمت بدیم یعنی انیشالایزش میکنیم در وقت بازونه میتیم در جریان نام گذاری وریبل هر زمانی که ما شما یک وریبل قیمت میتیم به نام انیشالایزیشن میگن. خب اگر این قسمت ما یک وریبل چی جور کنم یک انتیجر به نام A جور بکنم یا A جور بکنم و A را قیمت شما سایی بتونم به 21 گفتیم انتیجر یک نوع دیتا تایپ است که چی میکنه خودش یک نوع دیتا تایپ است. A چی است؟ نام و نمو دیتا تایپ را که انتیجر است اس و قیمت چند است 21. ببینین گفتیم که انتیجر تنها به خاطر ذخیره کردن دیتا های تام ما استفاده کرده میتونیم. اگر خواسته باشم که ما امیر پرینت بکنم باز میگم کنسول dot right line و نام وریبل در این قسمت هر وریبل را خواسته باشیم پرینت بکنیم نامش نوشته میکنیم و در آخر سیمیکولن. خب ایرک ما اگر مران بکنم ببینیم که قیمت 21 برام چی کرد نشان داد. اینجا وریبل گفتیم A قیمتش 21 و برام پرینت کو چی را پرینت کو A را پرینت کو. A چی است؟ نام وریبل که قیمت 21 در خود ذخیره کرده. پس در اینجا به اون قیمت ایره بر ما چی میکنه در اسکرین نشان میده. خب انال اگر خواسته باشیم دیتا تایپ های دیگه را همینجا استفاده بکنیم مثلا میخواهیم یک کرکتر یا یک حرف ما در روی صفحه نشان بدم باید از چی استفاده میکنم؟ 4 یک نوع وریبل است اگر خواسته باشیم سیچ و همیشه فکر کنین ما سمبول دلار ساین می خوایم سمبول فیصدی را می خوایم توسط 4 در صفحه نشان بدم و یا اگر خواسته باشیم که چندین کلمات ما چی بکنیم استفاده بکنیم در زبان برنامه نویسی و در صفحه نشان بدیم. خب 4 اگر ما اینجا بخوایم نشان بدیم اینجا باز یک چی میکنیم امی کنسول دات رایت لاین دینجا CH است نام وریبل که در خود چی را ذخیره کرده علامه فیصد خب زمانی که ما ایره پرینت بکنم سعی کنید در قسمت اول ما شما قیمت 21 میاد در خط دوم ما شما علامه فیصد ظاهر میشه 21 و علامه فیصد. خب اگر خواسته باشین که ما شما گفتم اعداد اشاری را ذخیره بکنیم ببین اگر در قسمت انتیجر ما بیایم در پولیش اعداد چی را بانم اشاری بانم واسه چی را بانم در این قسمت بر ما یک خط اندرلاین میگه و در اینجا میگه در ایرر میگه سعی کنید چی است cannot implicit convert type double into integer and implicit conversion exist میگه شما نمیتونین که در انتیجر شما چی را کنورت بکنین دیتای اشاری را به خاطر از اینکه اگر ما خواسته باشم دیتای اشاری استفاده بکنم باز ما گفتم باید نوعیت دیتا تایپ چی بگیریم یا فلات بگیریم و یا دبل بگیریم فلات اگر سعی کنیم فلات بگیریم فلات زمانی که بگیریم باز فلات ما شما گفتیم اعداد اشاری کمتر از خود ذخیره میکنه و اگر دبل بگیریم دبل اعداد اشاری اضافه تر نسبت به چی ذخیره میکنه نسبت به فلات. دبل می‌بینید دوال آداد شدید و اگر گفتیم خواسته باشیم
که یک کلمه یا بیشتر از چند حرف در یک وریبل خود ذخیره بکنیم، باز از نو دیتا تایپ چی استفاده میکنیم؟ استرینگ. استرینگ مثلا استی مساوی میشه با ویلکم. و به خاطر از این گفتم ما استرینگ معرفی میکنیم وقتی زمانی که ما شما قیمت میتیم استرینگ، استرینگ ما همیشه باید داخل دبل کوتیشن باشه، چهار ما یک حرفی ما باید داخل سنگل کوتیشن باشه، و اعداد ضرورت نیست که ما شما داخل دبل کوتیشن یا سنگل کوتیشن بگیریم، ضرورت به گرفتن در داخل سنگل کوتیشن یا دبل کوتیشن نداره. اگر خواسته باشیم اینا قیمتای زیر پرینت بکنیم، خب باز هم یک دیتا تایپ دیگر هم گفته بودیم به نام بول بود. بول اگر از بول ما استفاده بکنیم در قسمت ببینین بولینگ هک یک نوع دیتا تایپ است، مثلا بی ال مساوی با چی میشه؟ ترو. اگر ترو بگیریم سعی کنیم گفتیم تنها میتونه دو نوع، یکی ترو یا فالس در خود چی کنه؟ دیتا تایپ بول در خود ذخیره بکنه. از او زیادتر دیگه نوع دیتا تایپ در خود ذخیره کرده نمیتونه دیگه نوع قیمت ها را. خب اگر خواسته باشیم یا را پرینت بکنیم در روی صفحه، اینال میاییم امیل کود اگر کپی بکنیم کنترول سی پس پیست بکنیم تا ای که از زیای وقت جلو گیره شود. در اینجا قیمت سی چه پرند کردیم، قیمت استی استرینگ که برما پرند کن و قیمت بی تی از بولین برما پرند کن. خب اکسپکتت اینجا برما یک اینجا یک چی اسپیش ما فراموش شما شده بود که باید داخل ار استیتمنت ما و شما توسط سیمیکالان چی شود؟ باید خلاص شود. خب حال فعلا نگیم چند تا را ما پرین بکنیم ببینیم قیمت هایشان ها. استی مساوی میشه به ویلکم. اینجا خب این در دبل ما شما قیمت نام نداریم، نام وریبل دبل مثلا دی بی، به او خاطر بر ما شما در اینجا قبول نمی کنه و اینجا بیاییم دی بی. این حال ایرار ما شما پیشتر ما شما وریبل معرفی کرده بودیم اما نام نداریم. وقتی زمانی که وریبل معرفی بکنیم نام نتیم همچنان بر ما شما پروگرام ها ایرار میتن و خاطر از اینکه نمی فهمه کمی نو دیتا با کدام نام در میبوریم با شما ذخیره شد. این حال اگر ایره موران بکنیم ببینید این قسمت در اول ما شما سه که این 21.32 که گفتیم دبل به خاطر ذخیره کردن اعداد اشاری استفاده میشه، نوعیتش بر ما مشخص میشه، 34 به خاطر کرکترهای یک رقمی ما استفاده میکنیم داخل سنگل کودشن، و استرینگ به خاطر کلمات یا چند حروف که زیاد چندین کلمات که بیشتر از چند حرف در خود داشته باشه، یعنی بیشتر از چند حرف اگر خواسته باشیم ما شما در زبان در یک وریبل خود معرفی بکنیم و نوشته بکنیم و ما شما از استرینگ استفاده میکنیم که در داخل دبل کوتیشن ما از استفاده میکنیم. خب گفتم اگر خواسته باشیم که نال کدایی را که ما شما گفتم توضیح بدیم در موردش سنگل لاین کامنت هم پیشتر سرش گپ زدیم، اگر خواسته باشیم که ما شما چندین خط در مورد یک کد نوشته بکنیم و توضیح بدیم، باز گفتم از چی استفاده میکنیم؟ فارورد سلاش ستاره و نام سعی کنین نام ام کد را که میخوایم ام توضیح را که میخوایم نوشته میکنیم. مثلا میگم this line use to declare decimal number. خب ببینید زمانی که ما تا وقتی که این قسمت که کامنت کردیم میبینید تمام خطایی که در زیر از این آمده با وجود کد سیر همچنان کامنت کرده. اگر خواسته باشیم که کامنت خود قطع بکنیم تا این قسمت چی میکنیم؟ در این قسمتش فارورد سلاش میمونیم، میبینید از خود کامنت ما با فارورد سلاش ستاره آغاز شد و با
ستاره فارورد سلاش ختم شد. یعنی چندین خط اگر در این قسمت ما شما تایپ بکنیم در اینجا سعی کنین در اینجا هر نشته را کنیم شامل از میکومن میشه و در اینجا اگر بگیم ان وی کن ان وی کن نات استور هول نمبر ان هیر or in this data type. ببینین هر قدر که من نشته بکنم چندین خط را نشته بکنم به شرط که در بلاک ستاره فارورد سلش ستاره شروع و با ستاره فارورد سلش ختم شده باشه کلش به شکل کمین بر ما شما ظاهر میشه. کمپایلر ایره رن نمیکنه و ایره اگنور میکنه ازش زمانی که پروگرام ما شما را کمپایل میکنه. این کمنت های یا توضیحات چند خطی بود و کمنت های توضیحات یک خطی را گفتیم در موردش حرف زدیم که با دبل فارورد سلش معرفی میشه. گفتیم اگر خواسته باشیم قسمت از کد خودم همچنان کمنت کرده میتونیم دبل فارورد بانیم کد ما شما کمون شد. نال کمپایلر این قسمت بر ما شما پرند نمیکنه. زمانی که ما شما این را کمپایل میکنیم پیشتر دیدیم قیمت اشاری را بر ما شما میگفت که دبل اینقدر اشاریش مثلا 21.32 و اگر آر ما شما پروگرام ران بکنیم میبینیم که همین قسمت اول بر ما پرند نکرد چون کمپایلر اینه میخاطر که ما شما کد را که ما شما بالاش فارورد سلش دبل سلش هم موندیم او را شکرد به اساس برنامه نویسی او را به شناخت به نویتش نویت کومنت شناخت و از او خاطر زمانی که کومنت بیاید در زبان برنامه نویسی کمپایلر از او اگنور میکنه و او را رن نمیکنه و ازش میگذره. خب فعلا ما شما موضوعات عملی بر کامنت و ویژوال را سرش گپ زدیم. در درس امروزی ما شما فعلا نمیخواد کفایت میکنه. در درس های آینده انشاءالله در مورد اپراتورها با حرف خواهیم زدیم. اوقات خوش بخیر باشید.